سلام دوستان، خوش اومدین. تو ویدیوی امروزمون قراره فقط با چند قلم مواد ساده یه غذای خوشمزه درست کنیم. لطفاً با ما همراه باشین و اگه دوست داشتین ما رو سابسکرایب کنین. برای تهیه این غذای خوشمزه‌مون حدود 4-5 تا سیب زمینی لازم داریم. یک عدد پیاز متوسط. مقدار پیازچه که خرد شدهش تقریباً حدود 1 پیاله بشه. مقداری زردچوبه و مقداری نمک.